یادتونه بهتون چی گفته بود؟ که اولین شیرینی خواستگاری به شما میده. رومی دخترم، من حرفم کاملا یادمه. اما این شیرینی واسه اون نیست، ولی اون شیرینی اونم به زودی براتون میارم انشالله. خب کیه سوفیا؟ یه ذره صبور باش آبجی. وقتی جشن بگیریم همه ی مردم میبینن. اون وقت کسی شما رو هم من نمیکنه. قبوله؟ به نظرت خیلی عجله نمی کنی سوفیا؟ به هیچ وجه. سالها بود که با چشم شما دنیا رو میدیدم. الان با چشمای خودم میبینم. اما نگران نباشین، سالها شاگردتون بودم. اسمتون رو به زمین نمیذارم. اینو فراموش نکن که گربه به شیر همه فنون رو یاد داده بود، اما بالا رفتن از درخت و نه. آبجی، کی به شما گفته من قصد دارم اون بالا بالاها برم؟